خب بریم با هم ببینیم که چطور این قطعات SMD رو با یه حرکت خیلی سریع توی یه مرحله روی این برد لحیم بکنیم که هم تمیز در بیاد، همین که طرز سرش زیاد نباشه. اینجای کار ما یک مرتبه فلکس زدیم روی برد، روی پدها و یه مقداری قلع، در واقع پدها رو قلع اندود کردیم و مرحله دوم فلکس هم روی پدها، در واقع پدها رو آغشته کردیم به فلکس مجددا و الان آماده است که قطعات چیده بشه. ما رسیدیم به در واقع قسمت حرارت دادن برد که باعث میشه که قلع‌ها ذوب بشن و قطعات سر جای خودشون ثابت بشن، که سعی میکنیم دما رو زیر حد مجاز لحیم کاری قطعات قرار بدیم. خب همینطوری که میبینید لحیم کاری انجام شد، قطعات سر جاشونن، خیلی تمیز و خیلی سریع. و الان میریم که تست بکنیم ببینیم که آیا همه LED ها روشن میشن یا نه. این مثبت، این منفی، رنگ آبی، رنگ سبز، رنگ قرمز، سفید گرم و سفید سرد.